استادان دانشگاه‌ها و آگاهان امور آموزش می‌گویند که تمرکز بیش از حد طالبان و ایجاد مدرسه‌های دینی در افغانستان باعث افزایش افراط‌گرایی در افغانستان خواهد شد. محمد نظیف شهرانی، استاد دانشگاه در آمریکا، به صدای آمریکا گفت: به هزارا مدرسه جهادی اینا درست کردن که حدود 800 هزار جوان، اطفال جوانی، البته بچه‌ها در اون مدارس امروز جا داده شدن و اون مدارس اینا نصاب تعلیمی لازمه ندارن، اینا برای جهاد و برای انتحار و برای اجتهاد و بین موضوعات دیگر تربیه میشن. شهرانی گفت پالیسی های طالبان در بخش معارف و تمرکزشان به مدرسه سازی باعث ترویج تروریسم نه تنها در افغانستان بلکه در منطقه خواهد شد. اینا حتما برنامه های یعنی بیرون رفتن از سرحدات افغانستان در ممالک همجوار اینا ممکن است که پلانهایی داشته باشند. از اون لحاظی باعثی هزم زدن تمامی مسائل امنیتی در منطقه خواهد شد و البته جهان از اون متاثر خواهد شد. و باور این آگاهان، تمرکز بیش از حد به علوم دینی همچنان فرصت آموزش علوم معاصر را از نسل نو می گیرد، چون دانش آموزان در مدارس به علوم عصری دسترسی ندارند و این باعث خواهد شد که جوانان در آینده فرصت اندک برای پذیرفته شدن در دانشگاه های علوم عصری داشته باشند. با تأسف که در رابطه با تعلیم و تربیت هیچ گونه توجهی لازم صورت نمیگیره، توجهی که خاص زمان است، توجهی که واقعا بتونه افغانستان از این حالت بکشه، واقعا نسل نو یعنی ملبس یا مجهز با علوم عصری که بتونه در یک رقابت سالم با دنیا و همگام با مسیر یا کاروان تمدن و پیشرفت به پیش بره. آقای وسیق گفت ادامه پالیسی های طالبان در بخش معارف باعث تشویق روحی جنگ طلبی در میان نسل نو خواهد شد. توجه به علوم دینی به شکل میشه که زیادتر روحیه به اصطلاح ستیز و روحیه جنگ طلبی، روحیه به اصطلاح مخالفت و ایگپار زیاد میکنه و این خودش یک بستر مناسب خواهد شد برای فرداها، برای تربیه تروریسم. قبل از این ریچارد بنت، گزارشگر ویژه سازمان ملل متحد برای حقوق بشر در افغانستان، در صحبت با رسانه ها از اقدامات طالبان در محدود کردن آموزش و مدارس و یا تمرکز بر تعلیم دینی ابراز نگرانی کرده بود. او قبلا در نشست عمومی سازمان ملل متحد گفت که طالبان می توانند از طریق این پالیسی تهداب افکار افراطی را بگذارند. مقامات وزارت معارف تحت کنترل طالبان در اوایل سال روان از ایجاد 19 هزار مرکز آموزش‌های دینی در افغانستان خبر داده و گفته بودند که قرار است در هر ولسوالی 10 مدرسه دینی ایجاد کنند. طالبان در مورد این نگرانی‌ها تا کنون چیزی نگفتند، ولی در گذشته گفته بودند که در کنار علوم دینی با آموزش‌های فنی و حرفه‌ای هم متحد هستند. فوزیه احسان، تلویزیون آشنا، صدای آمریکا، واشنگتن.